بچه ها امروز قرار نفربر پلیس رو بدزدیم. این نفربر خیلی کاربرد نظامی داره، ولی چون کار ما غیر قانونی هستش قراره در ازای این نفربر 250,000 دلار از یه مافیای کله گنده دریافت کنیم. البته ارزش این نفربر بیشتر از چند میلیون دلاره، ولی چون کار ما غیر قانونی هستش مجبوریم. پس تا انتهای ویدیو همراه من باشید. بچه ها تیپم اوکیه دیگه؟ آره خوبه به نظرم. بیرونم هوا سرده، لباس باید زیاد بپوشم. با همینا بریم یه دونه صبحونه بخورم. یه زنگ به مهدی بزنم ببینم کجاست. داش مهدی تو رو خدا زود جواب بده، کار دارم. گوشیم داره زنگ میزنه. کی خدای سر صبحی؟ محمده، چیکار داره با من؟ الو سلام محمد. سلام مهدی، خوبی؟ چه خبر؟ کجایی؟ سلام محمد، سلامتی، من خونم. مهدی یه کار هست خیلی خطرناکه، ولی در این حال بابتش پاداشی که داره میارزه به نظر من. نظر تو چیه؟ چی بگم والا محمد، چه کار رو قرار انجام بدیم؟ پاداشش چقدره؟ باید بری فرودگاه نظامی و یه نفربر رو بدزدی. در ضمن شخصی که میخواد نفربر رو ببره خیلی کله گنده است و گفته اگه موفق بشین 250,000 دلار بهتون میدم. پاداشش خوبه محمد، ولی خیلی کار خطرناکیه به نظرم و شدنی نیستش. اگه نقشه‌ای داری بگو، شاید انجام بدیم. والا مهدی یه دونه نقشه دارم، نمیدونم بشه یا نشه. من میگم بری اونجا، خیلی از محافظاش نیروی ویژه هستش، از اونا بکشی و لباسشو بپوشی بری داخل فرودگاه. کسی هم نمیفهمه چون لباساشون کاملا پوشیده هستش و چهره رو کامل پوشش میده. نقشه خوبیه، ولی من باید فکرامو بکنم و بهت زنگ بزنم. فعلا خداحافظ. خداحافظ مهدی، فقط منتظر تماس دست. باشه حتما. زنگ به محمد بزنم. الو سلام محمد. محمد لوکیشن اونجا رو واسم بفرست. باشه اوکی، تو واتساپ میفرستم واسط. باشه مرسی، خداحافظ. خداحافظ. آقا محمد لوکیشن رو فرستاد. بریم که ببینیم کجاست لوکیشنش. بچه ها این کار خیلی خطرناکه، نمیدونم بتونم انجام بدم یا نه، چون اونجا محافظ زیاد داره. باید هرچه سریعتر برسیم اونجا. اینا هم حرکت نمی کنن که. ما بالاخره رسیدیم اینجا. اوه بچه ها مامورا رو نگاه، نباید زیاد نزدیکم، شک میکنن. خیلی شروع، خدای من نمیدونم میتونم موفق بشم یا نه. بچه ها بریم برمیگردیم، الان نمیشه. آقا من بالاخره رفتم،
گفتم هوا تاریک بشه بعد بیام. بچه باورتون نمیشه اینا همونجا وایستادن که یکشون هم به اینجا اضافه شده. خدای من این ماشین رو پارک کنیم کنار این مکانیکیه، شک نکنم وقت به من. اوف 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 بچه ها خیلی شلوغه. حالا همینجا پارک کنیم ماشین رو بریم. ماشین بیچاره هم خراب شده. بچه ها یه نفر اینجا هستش، من میخوام اونو بکشم لباساشو بردارم. حالا وقتشه. آقا من لباسای مأمور رو برداشتم. آره با هم اینا شک نمی کنن. بریم ببینیم که نگهبانو رو نگاه. خدای من خیلی زیادم. وای خدای من. آقا اگه تا اینجای ویدیو اومدی لایک یادت نره. دمت گرم. بچه از این بریم از این بالای این برد دید بزنیم ببینیم که خلوته یا خلوت نیست. دوره بر هلیکوپتر اینجا نگهبان هستش. هی داری کجا میری؟ من دارم میرم کم چای بخورم. نه الان نمیتونی، سرهنگ داخله داره استراحت میکن. باشه لطفا بهش بگو بره پیش حسین اونجا کنار هلیکوپتر تنهاست. شنیدی که سرهنگ چی گفت؟ باشه حتما. آقا من شانس آوردم، نقشه عوض شد. من قراره برم پیش حسین. سرهنگ گفته که برم پیشش، ولی من میرم که میگم سرهنگ گفته برو استراحت کن، تو خیلی وقت اینجایی، من عوضت پست میدم و اینطوری اوکی میکنم و هلیکوپتر رو بریم دارم میرم. هی خسته نباشی. مرسی تو هم خسته نباشی. حسین کجاست؟ حسین اون بره. من برم پیش حسین بچه هم. کجاستی؟ آها اونجا وایستاده. باید سریع هلیکوپتر رو ببرم وگرنه اگه بفهمن زنده نمیمونم. سلام حسین. حسین سرهنگ گفت بری استراحت کنی، من به جات پست میدم. باشه دمت گرم. آقا باید سریع بریم، سریع ها. اینم که نمیخواد بره. الان میره. بچه ها خیلی استرس دارم. سرعتی هم نداره راه مثلا. بچه ها از پشت دارن تیر شلیک میکنن. خدای من. بچه ها پولیس ها فهمیدن دارم میام به سمتم. خدای من. هلیکوپترم هستش، دست بر نمیدار. داره میزنه بچه ها. صحیح و سالمی رو برسون. زنگ بزنم میگم چه زودتر بیام اینجا. من بالاخره یه جا پیدا کردم. اونجا خیلی خطر بود. اونجا یه دونه زمین کشاورزی هست، همینجا فرود میام. محمد اون یاروه که قراره نفر بر رو ببره اینجا وایستاده.
سلام مهدی، خسته نباشی. سلام محمد، خوبی؟ آقا این نفربر تحویل شما. دمت گرم، خسته نباشی. محمد، پرو کی واریز میکنه؟ همین امشب واریز میکنه مهدی. باشه اوکی. فقط بعد یه مدت دیگه حرکت کنی، چون الان مامورا دارن شهر رو میگردن، یه وقت میبیننتون درد سر میشه. آره بابا، خیالت تخت. زمین رو دوست دارم. اوکی. من سعی و سالم تحویل خلبان شما. کی دیگه؟ فکر نکنم دیگه کاری داشته باشیم اینجا. منم دیگه کم کم میرم. خدا حافظ شما. محمد دونم رفت. خب دیگه باید ما هم بریم کم کم. بیا ماشین سوار شو بریم. آره حتما. وای مهدی، تو قراره با این پول چیکار کنی؟ محمد نمیدونم موندن چیکار کنم. حالا بعدا تصمیم میگیرم در موردش، ولی خیلی کار خطرناکی بود ها. آره. هلیکوپتر که بلند شد چند تا تیر از پشت زدن. آره، یه یارو اسمش حسین بود، گفتم برو سرهنگ، میگه برو استراحت کنم، دیر رفت، ولی من سریع رفتم سوار هلیکوپتر شدم اونو آوردم. خلاصه خیلی سخت بود. مهدی دیگه رسیدیم خونتون. بچه این ویدیو هم به پایان رسید. اگه هر سبک از ویدیو رو که دوست داشتین تو کامنت ها بگین. لایک و سابسکرایب یادتون نره.